از داغ‌ترین اخبار تکنولوژی این هفته و یکم از هفته قبل توی آلفاتک، از رفع فیلتر گوگل پلی و واتساپ تا معرفی گلکسی S24 اولترا به عنوان گوشی برتر سالی که گذشت و اینکه اپل هم قراره حسگرهای سلامتی استفاده بکنه توی ایرپادش. بزن بریم ببینیم تو اخبار این هفته چه خبر بوده. سلام آلفاتکیا، احوالتون چطوره عزیزا؟ بالاخره ما برگشتیم بعد یه مدت کوتاه دوری و استراحت. الان مشخصه که چرا نیومدیم. آره و حالا هم مشکل پیش اومد، هم حال خودمون خوب نبود و فرصتی هم پیش اومد که مغزمون یه مقدار ریست بشه و پر انرژی برگشتیم پیشتون با یه اپیزود جدید. آره یه 3 دکمه هارد ریست زدیم خودمونو و اومدیم با اپیزود جدید اخبار تکنولوژی. انرژیا بالا سقف. شما هم واسمون تو کامنت ها پر بکنید واسمون قلب زرد و مشکیو که بریم بهتر کنیم این هفته رو. اول میخوایم یه نظرسنجی بین بچه‌ها بذاریم ببینیم به چه صورت. مجید برای بچه‌ها بگو. همونطور که میدونید دوستان عزیز، هموطنان خیلی محترم، اپل که نه اپ واتساپ و گوگل پلی رفع فیلتر شد. بله. و میتونه خبر خوبی باشه و میتونه خبر بدی باشه. واتساپ که واقعا بهش دردی نمیخورد، الان هم که هنوز واقعا بهش دردی نمیخوره. همین چند روزه هی ما مشکل داریم، طرف گوشی جدید میخره اطلاعاتش میپره، اصلا 1000 تا درد و مرض واقعا داره و واقعا بهش دردی نمیخوره. ولی گوگل پلی واقعا نیاز بود. الان اپ استور رفع فیلتره و اون وقت که یه هولوش یک ماهی بود فیلتر بود، چقدر دردسر بود. هیچ غلطی نمیتونستی علنا بکنی توی آیفون ها و الانم رفع فیلتر شد. حالا یه سریا موافقن یه سریا مخالفن. این که موافقن میگن که خب اوکی خوبه، ولی خب ما بیشتر میخوایم، اپای بیشتری میخوایم. مثالش یکیش تلگرام، یکیش اینستاگرام، 1000 تا چیز دیگه هم هست که فیلتره و واقعا به خاطر این فیلترینگ الان که ورداشته شده این اینستاگرام دچار اختلال شده. خب الان با همون قنچکنا هم نمیاد بالا و نمیدونم قراره چه اتفاقی بیفته. ولی اینا که موافقن اینو میگن و اونا که مخالفن میگن نه آقا ما هر چی داریم دیگه راحت دست نمیدونم رسانه‌های خارجی میفته و فلان و هزار من قبلش نمیافتاد. شما واقعا برامون بنویسید آقا موافقین که تو همین حد باشه، بیشتر بشه، یا اصلا نه همینم نباشه. برامون تو کامنت ها بنویسید. نظرسنجی هم توی کامیونیتی براتون میذاریم. مرسی از شما که شرکت میکنید و اینو گفتیم بهتون بگیم و بریم سراغ خبرای مهم آلفاتک. اولین خبری که میخوایم واسهتون بگیم راجع به قلم هایی که سامسونگ میزنه، یا به اصطلاح اسپن هایی که مال شرکت سامسونگ و گوشی هاش که قلمشو میذاره واسش. الان ما قلم هایی داشتیم مثل قلم های آیپد و اونایی که واسه آیفون استفاده میشه و اونایی که برای سامسونگه که همه اینا سنسور داره، یه سریاش باتری داخلی داره، یه سریاش باتری نداره و از طریق خود گوشی شارژ میشن و حالا با توجه به تکنولوژی های مختلف. اما حالا یه شرکتی اومده به اسم های دیپ که اومده میخواد با سامسونگ همکاری بکنه که اسپن ها رو یه تکنولوژی لولش رو ببره بالاتر. یعنی چی؟ یعنی یه قلمی تولید بکنه که شما برای تمامی دستگاه ها بتونی استفاده بکنی. الان شما اسپن رو بزنی روی بزنی روی آیپاد مثلا نمیتونی از قابلیتش استفاده بکنی، یا گاهن از تاچش هم دیگه نمیشه استفاده کرد چون مخصوص LCD های سامسونگ طراحی شده، چون اصلا یه لایه داره باتری زیرش. هم هست دیگه. آره بدون ولی باتری. خب استای اپل نه، پنای اپل نه. آره باتری داخلی داره. و حالا این شرکت هایدیپ اومده که میگه آقا من میخوام یه حرکتی بزنم، یه قلمی بذارم که قابلیت هاش و تاچش روی تمامی دستگاه ها سازگار باشه که باید بریم جلوتر و ببینیم که آقا همچین چیزی اصلا امکان پذیر هست، درست میشه یا خیر. آره دیگه، چون الان سامسونگا به خاطر همینه که اونایی که ساپورت میکنن اون خمه رو داره، یا الان که سری 24 اون خمه خیلی دیگه کمتر شده، قطر LCD بالاتره و به خاطر این قلمه
و احتمالاً اگر این اتفاق بیفته احتمالاً با LCD های نازکتر و خود گوشی های سامسونگ نازکتری هم روبرو هستیم. از این ور بریم به این ور. مکبوک ایر M4 ظاهرا پیش از آیفون SE 4 و آیپد 11 قراره که عرضه بشه. اپل احتمالاً برنامه‌های متعددی برای معرفی محصولات جدیدش توی نیم سال اول سال آینده 2025 که فکر کنم فردا پس فردا دیگه میریم. آره دیگه تمام دیگه. کریسمستون راستی مبارک. ببخشید. هپی نیو ایر بچه‌ها ببخشید. و طبق گزارش‌ها مدل‌های بروز شده مکبوک ایر، آیپد 11، آیفون SE 4 که من واقعا دوستش دارم اگر قراره که همچین گوشی بده با همین چیزایی که اومده، و ایرتگ 2، مدل‌های جدید آیپد ایر و حتی شاید محصولات بیشتری توی راه باشه. و گفته که قبل از این که ما بخوایم مثلا SE 4 و آیپد 11 رو بخوایم بدیم، ما اینجا مکبوک ها رو احتمالاً میده توی بازار، چون فکر کنم کلا 2 تا مراسم داره اپل توی سال و الانم تراشه‌ای که قراره بذاره M4 و خب تراشه قطعا خیلی بهتر و سریع‌تره که الان جدیدترینش M3 و M4 دیگه قطعا باید خیلی خیلی بهتر باشه. و توی فصل بهارم احتمالاً شاید تا 1.5 ماه دیگه یا نزدیک 2 ماه دیگه ما این رونمایی‌ها رو ببینیم از اپل و ببینیم قراره چیا معرفی بکنه و چه شکلیه و چه جوریه. واقعا یکی از مهمتریناش همین SE 4 که انقلابی میتونه باشه توی صنعت فروش خود آیفون که همینجوریش خیلی فروخته، چون خیلی‌ها میگن آقا ما گوشی می‌خوایم که آقا اپل باشه. چرا اپل باشه؟ که چند سال دستمون باشه هنگم نکنه، نه دوربینشو می‌خوایم نه کاری می‌خوایم باش بکنیم، همین باشه بدونیم آقا 2 سال دیگه نباید نشونه عوض بکنه و قیمتش هم پایین‌تر باشه. امیدواریم که این برای رجیستری هم بشه که الان فکر کنم خبرش رو همینجا بله. خبر بعدی باز هم راجع به آیفون های سری 15 و 16 اینه که گفتن تا 10 روز آینده توی سامان همتا برای تجار ثبت میشه شناسه‌شون. رئیس کمیسیون تخصصی موبایل و لوازم جانبی اتاق اصناف از ثبت شناسه های آیفون 15 و 16 در سامانه همتا تا 10 روز آینده خبر داد. سید حسین سادات حسینی رئیس کمیسیون فلان و لوازم جانبی در جلسه اعضای این کمیسیون گفت قراره تا 10 روز آینده شناسه تعریف بشه و بر این اساس تجار میتونن با شرایط فعلی یعنی همون تعرفه 30% و حالا ارز و اینایی که اختصاص داده بوده بهش اقدام بکنن و آیفون های سری 15 و 16 بیارن و هنوز خبری از تعرفه 15% نیست. به گفته او هنوز میزان ارز و سازوکار اختصاص دادن آن به وارد کنندگان مشخص نیست و همین دلیل قرار است کمیته با هدف ایجاد شفافیت در تخصیص عادلانه ارز به وارد کنندگان تشکیل شده و دبیرخانه این کمیته در سازمان توسعه تجارت به امور رسیدگی بکنه که این هم باز حتما خودش یه 2-3 ماه قراره طول بکشه. من فکر میکنم رجیستریشون با معرفی سری بعدی دیگه قطعی میشه اینجوری که داره پیش میره. هم هست. آره. نزدیک به 2 ماه پیشم بود که دیگه مشکل رجیستری ها اینا برطرف شد و همین الان هم شما گوشیایی که سیم کارت نرفته روش رو میتونی رجیستر بکنی. همونطور که الان داخل خیلی از گوشی فروشی ها میبینید دارن آیفون 16 و حتی 15 ها رو با کد رجیستری میفروشن و ولی خب رجیستر میکنن، مشکلی نداره. بله 100% با افزایش دلار. بریم توی فناوری مخصوص خود کشورمون و سرویس جدید نیوکالینگ 5G ایرانسل رونمایی شد. شاید بپرسید آقا این سرویس چیه و به چه دردی میخوره و این الان براتون کامل. به گزارش روایت عمومی ایرانسل همزمان با افتتاح 25مین نمایشگاه بین‌المللی تلکام با حضور دکتر محمدرضا عارف معاون اول رئیس جمهور، ستار هاشمی وزیر ارتباطات، حمید فتاحی جانشین وزیر و کلی کسای دیگه و آقای عباسی مدیر عامل ایرانسل اومدن که قابلیت تماس پیشرفته نسل 5 ایرانسل رو توی ایران که ایرانسل هم میدونید که به عنوان اولین و بزرگترین اپراتور دیجیتال این لقبیه که خودشون دادن و واقعا همینجور بوده، ولی خب دیگه الان دیگه چند وقته که خیلی اینترنتش بد شده. آره اصلا ایرانسل نمیدونم ایرانسل باشه کنسل، ایرانسل باشه واقعا کنسل. و این فناوری اصلا چیه؟ فناوری که بر پایه 5G امکان ارائه خدمات تماس صوتی و تصویری بلا درنگ
یعنی همون آنلاین خودمون به صورت همزمان اشتراک گذاری، فایل هنگام تماس و ترجمه همزمان مکالمه و بسیار از قابلیت‌های دیگه. شما میتونید کیفیت صدای اولترا اچ دی داشته باشید تو این شبکه و خیلی قابلیت به نظر من خوبیه، هم برای آدمای عادی هم برای شرکت‌ها که آقا میخوان کنفرانسی چیزی بذارن، نخوان 2 ساعت به اینترنت وصل باشن، با همون خطی که دارن هر جایی که هستن اینو بذارن. ولی خب زیر ساخت میخواد که همه جا 5G ساپورت بکنه. ولی خب این چیزی بود که ایرانسل رونمایی کرده و حتی میگه که واقعیت افزونه AR هم توی تماس میتونه بیاره و خیلی جالب میشه که حتی میتونیم توی پزشکی هم ازش استفاده بکنیم. یه سری تماس‌ها مثلا یا دکتر رفته مرخصی نیستش، من مجبوره یه وقتی که حالش بده اورژانسی، از طریق این تماس میتونه خیلی راحت‌تر و بهتر کمک بکنه به اون اتاق عمل و زیر دستاش و چیز خاص دیگه ای نداره. ولی خب قابلیت خیلی خوبیه دیگه واقعا اگر اجرایی بشه و زود اگر اجرایی بشه و آنتندهیش درست بشه. اگر نه همه اینا ما از این حرفا زیاد شنیدیم. خبر بعدی راجع به پردازنده جدید شرکت مدیاتک که هولوش هفته پیش، یه هفته 10 روز پیش تقریبا معرفی شد برای گوشی‌های میان رده دایمنسیتی یا دیمنسیتی 8400. تو کامنت آقا شما بنویسید دایمنسیتی یا دیمنسیتی. یه عجیبی که ما اینجا داریم اینه که این تراش هسته‌ای کم مصرف نداره، یعنی هسته‌های کم مصرف رو کلا اومده حذف کرده توی دایمنسیتی 8400 و نکته‌ای که داره اینجا ما سرعت کلاک 3.25 گیگاهرتز داریم که خیلی بی‌نظیره و با اینکه این هسته‌ها حذف شدن من یه سری اطلاعات رو بهتون بگم. 44% مصرف انرژی این سی پی یو اومده پایین‌تر که قطعاً البته باید منتظر بمونیم ببینیم، خیلیه باید بمونیم ببینیم که توی مصرف باتری چقدر تاثیرگذاره و چقدر سریعتر میاد پایین. و یه سری چیزای دیگه هم بخوام بهتون بگم، نسبت به نسل قبلی خودش 24% هم عمل کرده بهتری داشته و مصرف انرژیش هم که بهتون گفتم و حالا قدرت ساپورت از هوش مصنوعی و فلان و این داستانا توی دستگاه هایی که قابلیت پشتیبانی رو دارن و همین دیگه. چیز عجیب غریبی راجبش نیست و توی دید کلی هم 18% از نسل قبلی خودش بهتر شده، هم توی سرعت هم توی مصرف انرژی و باید بیاد روی گوشی ها ببینیم که به چه صورته و این خیلی خیلی مهمه که در کنار چه رم و حافظه و چه استاندارد حافظه‌ای میخوان این سی پی یو رو استفاده بکنن و چه منبع تغذیه‌ای بهش وصل بکنن که ببینیم پرفورمنس نهاییش به چه صورته. خبرهای تو تموم شد؟ نه. خب بگو. آقا ما یه همکاری داریم خارجیه، خب سیاه پوسته و اسمش هم مارکسه. مارکس. آره. فامیلش هم براونلیه و ایشون یکی از معروف ترین و خفن ترین یوتیوبر توی حوزه ما و همکار ما حساب میشن که حدود 20 میلیون سابسکرایبر دارن. ما هم فکر کنم هولوش 19 میلیون و چقدر کم چیزی نداریم. یه هول ریز بدین ما یا 19 میلیون و 998 هزار تا کم داریم فقط. یه هول ریز بدین ما میرسیم بهشون و دیگه ان شاءالله پرچم ایرانی‌ها رو میبریم بالا. دمتون گرم. چنل رو سابسکرایب بکنید، ویدیو رو لایکش بکنید، برای دوستاتون، خانواده، هر کی هم که گوشی دستش دیدین بفرستین سریع یه سابسکرایب بکنید. نمیتون گم. ایشون اومده و جدیدن هر سال گوشیایی که توی اون سال هست پایان سال میاد و میگه یه حالت اسکار توره، میاد و معرفی میکنه که آقا چه گوشیای خوب بوده، برترین گوشی چی بوده از نظر دوربین و فلان و بیسار و اینا. اومده بهترین گوشی رو اس24 اولترا معرفی کرده. دمش گرم. آره، هم از نظر طراحی، هم از نظر کیفیت دوربین، صفحه نمایش، سی پی یو، از همه نظر و از نظر حتی خوش دست بودن و اینا هم همه اینا رو در نظر گرفته و اومده اس24 اولترا رو به عنوان بهترین گوشی 2024 معرفی کرده. به نظر من میشه حساب کرد یه جورایی. آره اگه واسه اونم رجیستر نشه میتونه انتخاب خوبی باشه اس24 اولترا. البته نسبت به قیمت و اینا هم باید ببینیم، ولی خب البته اون $1000 ارزون تری اصلا از یه چی من نمیدونم، من نفهمیدم. حالا شاید یه پولی این وسط رد حالا ما کاری نداریم، ولی خب دمش گرم زحمت کشیده و ما رو سابسکرایب کنید. من اینو فقط آوردم که ما رو سابسکرایب کنید. فقط 19 میلیون 998 هزار تا فاصله 999 هزار تا. بریم سراغ آخرین خبر
اپل قابلیت‌های سلامتی رو میخواد به ایرپادهاش اضافه بکنه. بر اساس یه سری گزارش‌هایی که به دست اومده شرکت اپل قصد داره که قابلیت‌های جدیدی مثل پایش‌های سلامتی رو به ایرپادهاش یا همون هدفون‌های بیسیمش اضافه بکنه که ابزارهایی هستن که قراره این سنجش سلامتی رو به ما بدن، مثل تقریبا ساعت‌های هوشمند. مثلا چی؟ مثل پایش ضربان قلب و سنجش دما و حالا یه سری حسگرایی که فعلا اطلاعاتی راجبش نیومده که کمک میکنه به سلامتی ما. همچین چیزی رو ما الان توی لیبرتی 4 پرو انکر ما داریم که میتونی بذاری توی گوشت و ضربان قلب و این سنسورها رو داره و میتونی ازش استفاده بکنی. قابلیت ANC رو با کی آورد اولین بار؟ ANC رو؟ آره که حالت سمعک میشه، چون الان اپل هم امسال با معرفی ایرپاد 4ش اینو خیلی دیگه تبلیغ کرد که گفت آقا کسایی که مشکل شنوایی دارن ایرپاد داشته باشن دیگه نیاز ندارن به سمعک و اینا و خب قطعاً که دمش گرم اگه این کار رو بکنه، ولی خب فعلا که زودتر انکر انجام داده. آره دیگه این قابلیت بوده، ولی خب این که اپل اومده گفته به عنوان سمعک خیلی مهمه. آره یکی حرف قشنگی میزن، میگفت اپل اون حس رو به شما قشنگتر میده. آره. و این واقعا درسته و اگر شما محصولی از اپل رو میگیری اون حسی که قراره به تو بده حس خیلی قشنگتری بهت میده. متخصص این کاره. آفرین. یعنی ببین شما روی جعبه هاش هم داره کار میکنه، تو هنوز هیچی از گوشیه یا اون نمیدونم ساعت ایرپاد نمیدونی، جعبه رو که باز میکنی حس خوب بهت میده. آره دقیقاً. واقعا همه چیز روی حسه و دمش هم گرم واقعا با خاطر این. بازم برگردیم به ایران. هفته پیش ما یه سری اخبار رو که اونقدر تخصصی ما نیست، فقط در حد اینکه خبر باشه و اگر کسی توی فناوری توی حوزه تکنولوژی فعالیت میکنه برای اون میگیم که دیگه خودش بره بقیه اخبار رو پیگیری بکنه. اگه تو باشه ما گفتیم که آره بیت کوین نمیدونم به 80 تا رسید و اینا، بعدش هم بخرید، بعد رسید به 100 تا، الان رو 95 6 تا. اگه خواستی میتونید شخصی ما کلاس آره پی وی بیاین. و الانم هفته پیش که گفتیم قراره که آقا یه حرکتی بزنن برای ارز دیجیتال، الان اعتراض انجمن فینتک ایران، اقدامات بانک مرکزی، تهدیدی جدی برای اقتصاد دیجیتال و حقوق میلیون ها کاربر ایرانیه. این اعتراض به مسدود شدن واریز ریالی صرافی های رمز ارزی که از روز گذشته یعنی هولوش کنم 2 روز پیش اعمال شده. در بیانیه این انجمن اومده که به عنوان نماینده رسمی فعالان و کسب و کارهای حوزه فناوری‌های مالی اعتراض و نگرانی شدید خود را نسبت به سیاست‌ها و اقدامات اخیر بانک مرکزی در حوزه رمز ارز اعلام کرد. هفته پیشم گفتم یه کاسه زیر نیم کاسه است. این تصمیمات غیر کارشناسی این نهاد که مستقیما حقوق بیش از 15 میلیون کاربر ایرانی و حیات صدها کسب و کار شفاف و قانونی در صنعت رمز ارز را هدف قرار داده، نه تنها به طور جدی به زیرساخت‌های اقتصاد دیجیتال آسیب زده، بلکه آینده نوآوری و کارآفرینی در کشور را با تهدیدی بی سابقه روبرو کرده که کاملا حرف درستیه و یه همچین انجمنی نمیاد چرت و پرت قطعاً بگه و خب پیامدهای خیلی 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 زیادی داره. حالا من اینجا آوردم ولی خب تایم ویدیو زیاد میشه، ولی همین که گفته 15 میلیون کاربر که خب قطعاً یه سریا رمز ارز دارن. الان تو هر گوشی ببینی حداقل تو 5 تا گوشی حداقل 2 تا یا 3 تاشون آره دیگه دارن. اونا که هیچی 2 3 تا دارن، ولی خب این خیلی مهمه قراره چه اتفاقی بیفته. نمیدونم این صرافی‌ها اینا همش اطلاعات خیلی مهمیه که اونایی که تخصصی دارن کار میکنن و سر و کار دارن، گفتم که در جریان باشید که اگه قراره حرکتی بزنید یه جایی باشه که پولتون سیف باشه و الکی اتفاقش همینه که الان یوتیوب پول ما رو این هم اصلا نداده دیگه. دقیقاً علتش همینه که پول ما به تأخیر افتاده. صرافی پول هنوز نزده. چه وضعشه؟ فلان دمتون گرم. This is joke. خیلی خیلی دوستتون داریم. اینم بود از اپیزود جدید اخبار تکنولوژی با آلفا تک. بله. و حتما نظرتون راجع به رفع فیلتر اپ استور گوگل پلی و واتساپ توی کامنت ها و توی کامیونیتی بنویسید ببینیم که به چه صورته شما داخل کدوم جبهه هستید. خیلی دوستتون داریم، عاشقتونیم. سابسکرایب و لایک هم یادتون نره. خیلی دوستتون داریم. مراقب خودتون باشید تا دیداری دیگر. بدرود فراوان. مراقب خودتون. خیلی عجیب زیبا. استرالیا چرا
ها میریم گاوداری میزنیم. چه از سود داره یه گوشه نشسته ماست خودشو میخوره نه با کسی جنگ بابا ولم مار داره مار داره آدم دغدغش مار باشه نه برقش بخواد 3 تا 5 بره.